الان آغاز میکنیم از شوربایت. نفس ما را برون کرد از بهشت، دست ما را داست نه گندم برید. بسیار شوربایتی عالی. همین بیت از شاعر سلیمان سلطان است. همین؟ بله. خیلی کلاسیکانه نشده. دیروز ما دیدیم بسیار با ما پسند بود. کلاسیکانه نشده. این همون ماجرایی که حضرت آدم با بی هوا از بهشت راندن، همین گندم کوخه، گندم خوردن راندن، همین رو آورده است. نفس ما را برون کرد از بهشت، دست ما را داست نه گندم برون. بهتره باید. قدرشناسی گشت استر در روسیه، خیلی بعد در مورد خودش می‌زنیم بالایدا در یک سطر بسیار خبرهای کوتاهی موقعیتاً اهمیت کلان تایپ داشته جوشیدن. از جمله در ناحیه عینی گلگشت و مجسمه گلنظارکردی مؤلف سرودی ملی کشور افتتاح یافت. یادگاری‌های میراث فرهنگی خوتل قدیم با فهرست میراث جهانی سازمان آموزش علمی و خوتل قدیم چیست؟ چرا در نظر بود؟ 11 تا یادگاری بود از هولبوک و بعد اجنا تیپا و همون تمامی که در وای منطقه هم این هفته روز دوشنبه این هفته پیگیری کردن ما از برای که مثلا یادگاری میراث فرهنگی خوتل قدیم یعنی که کجاها داخل میشه یک جا ثبت کرده گیره. این هفته با خواننده تشریح میدیم، شرح میدیم که چی رو در نظر میدیم. لایک گداییزم در جده. لایک گداییزم بسیار مقاله با مورد تو محتوا همین سبب نوشتن همین مطلب همین شد که تمامی مردم می نویسن التماس من در فلان کنکورس آزمون اشتراک میکنم لایک مانه و دوستان بعدش امر میدهند در اومده لایک من و این رو تقسیم کنم. من نمیکنم چیزی که با من پسند نیست برای چون من باید لایک کنم. واقعا همین آزمون هایی که با لایک میشوند همین مردمی با مسئله پیشرفته همین ساکنای شبکه‌های اجتماعی را گدای لایک کردن. لایک گداییزم بسیار رواج یافته ایستاده است. گدای اینترنتی اینی که در شبکه‌ها دیگر دوشنبه سیتی میکشودن، کارتون میکشودن، پول میگرفتن از مردم میتردن یک طرفمون همین هم گدایی است. برای چی؟ برای که در آزمون پول دارد، مال دارد، منال دارد. برای در آزمون جای اول دیم سیما گیردن یک پول جدا شده است. ضمناً من بسیار خواهش میکردم که مثلا مسئولین آزمون‌هایی که در سطح کشور برگزار میشوند توکل به لایک و به اینترنت نکنند. در اینترنت من رو میبخشید تمام نمود مردم نشسته است. چقدر اونها لایک میگذارند؟ فرض مثال حوض شعر لوی قمانیده شعر سیاف مزرا برم من که زنده من لایک بیشتر میگیرم و جای اول رو میگیرم. باید کمیسیه با صلاحیت باشد که از طرف حکومت تصدیق و تایید شود و همونها صلاحیتی جای اول و دویم و سوم و گرانپری رو داشته باشد. این فکر شخصی من است. مردمی عارفه من شوای خودش همه چیز میگه دست از طمع بشوی که از شومی طمع در حق خود دعای گدو نیست مستجاب. میگه با همین با همین نگاه نکرده در هر یک جو موندگی قطعی اخلاق موندگی یکی میبینی در روی جبور در روی راه میخرن بپرتویند بسیار بی‌مدنیتی. این همین یک اشاره بسیار مهم همین مطلب دارد که مثلا در همین شهرهای خرد و دیهات مردم اطراف حوله خود را روبوچین میکنند و تازگی اهمیت میدهند ولی چون بر دوشنبه میآید چون که در آنجا نظارت جمعیتی است یک کلانتر از یک بزرگتر از یک سیستم آقسقالیزم است که میآید میگه که دختر میرزا جمیله پسری تو جزیر میکند کوچه ها را رفتن در کن شستن در کن. در دوشنبه که این گونه نیست در پدیزها در پشت درها در باغها در پارکها بوده کودک خودسال خود را میدیم و بوده پرتاب رو در همین قد کوچک جای راست آمد میریزد
من فکر میکنم که در دایره انا همون مسئولیت پدر و مادران انا همین پرتوی کودک ها در سر راه ها هم مطرح شود و مردم جریمه گردند. مقوله دکتر عدلو چون همیشه مقوله بسیار خوب خوندنی بود جالب در بعد لطفی سویتی وقت سوال نیست معلم باید در بالا باشه. اکرم میرزا شما که مسئول این صحیفه هستید باید حتما مؤلف در بالا باشد طبق عنعنه‌های ما گوش میکند. ساعت و وقت کی زنگ زد این هم باید باشد چون که این فقط دلیل ماست. جمیله این هفته ابرو را میگوید در اینجا عکس یکی میرزا را میموند اینجا همه را میگیرید تلفن ها و پشت یکی میرزا را مردم بنویسید. با یک شعری استادگیری سفر زیجاد ولی دور شوم بمیرم من زنده با ایجاد و با شعر و غزلم. خیلی در مسئله شعرنویسی گوی سفر جوی بحث نیست کمتر خیلی بچه بموره. در برای آن همین صحیفه هم اگر میرزا مطلب کلون رفتم مطلب ما باید خودتر باشد. در اینجا ایران اسلام میکنیم جمیده اینجا چیزای زیادتیش من اشاره کردم میگیره. در اینجا با من همین گوشای نستالژی تا و بعد کشتون SSR معقول شد. شمس‌الدین هم دیدیه نمونه عکس‌های معین کننده ملت جنایتکاران در دوران SSR همین 15 میلیارد چند از روی همین عکس‌های تخمینی ملت رو معین میکرده. ببینید روسکی، اوکراینی، تاتاری، مالدوانی، تاجیک، ترکمن هم اینا رو گفته است. و در همینجا اگر اهمیت داده باشه همه ریش‌هایی که حاضر شدن این ریش‌های ترکمنی بودن. ریش تاجیک ببینید چقدر در 70 سال شوروی چقدر ترتیب نظام دارد ریش ملت. یک مسئله آرایش مو پریچاسکای خوشرو خوب ریش‌های نمونده است. لطیفه واقعی حیاتی این گپی مرد یک تو اکی اصولی رولم 67 ساله است. 3 سال 67 ساله. گپی مرد یک تو. صحیفه 8 پیشنهادی که اکبر ستار یک عمر میکرده حاضر شمس‌الدین هم از کانال کلون مسکو در مسکو گپ زدن که همین هم به طور سنئی ساختن اما کانالی هست که سنئی نیست و بین شهر میرود همون را کمی برداشتن در کن و شهر هم فضاش توزه می شود هم هواش توزه می شود و هم زیبا می شود. نمیدونم که مسئولین برای چی کارا باور دارم که روز نه روز میکنن. اهمیت داده بسیار موضوع خوب است با وجه که مثلا همین نامه‌ای که توسط کاربری خوبی خبرنگار ما در مسکو شمس‌الدین مقیموف با SSR توسط پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سپاسنامه اعلام میکنند. من فکر میکنم که نه به هر رسانه رسمی حتی میسر میگردد که این گونه سپاسنامه ها را گرفته باشد. این بار دیگر از آن گواهی میدهد که خبرنگار ما در مسکو خوب کار میکند. یک خرسک برای شمس‌الدین مقیم در مسکو. تشکر. استاد عبدالله راهنما در پیرامون همین ارشیو 100 سال اخیری RSS و RSS تاجیکستان بسیار کارهای سازنده کرده ایستادن که زندگی بکامشان بود و عالمی حلالشان. واقعا هم یگانه نفری هستند که تاریخ 100-120 سال اخیر ما رو ورق‌گردان میکنند. من بسیار متاسفم که با اون تاریخ ما اصلا اهمیت نمیدیم. یعنی همین کاری را که از عبدالله راهنما میکند گازت مردمی SSR 17 سال است که پیگیری دارد. این تاریخ ماست، شهادتنامه تولد دولت ماست و هر کار و بار و فکت و دلیلی که در طول این 100 سال اخیر است SSR هم پیگیری میکنند. صحیفه 11 فوتبال تاجیک در بازی مسئولیتی 3 هرچند این واقعه گذشته است لیک شخصا من خوندم بسیار مراقب‌آور است. این هم تاریخی بود. مراقب‌آور است. واقعا هم جنرال دولت خوجا نظیروف
طول 17 سال است که با ما همکاری دارد در برابر اون که افسر کسبی هستند، تاریخ شناس هستند، زباندان، لینگویست هستند، ژورنالیست خوب هم هستند. گازیته خود شیت رو تأسیس داده بودند، سپر رو که بسیار یک گازیته خوندنی بود و بسیار سیر و اسرارهای دوران شوروی رو به ویژه اونی که با حزب نهضت اسلام تشکیلات تروریستی که امروز میگن بستگی داشت، سیر و اسرارها رو فوش میکرد. و امروز ما بسیار شاد هستیم که مؤلف دومی ما استاد دولتخواجه نظیروف عنوان اکادمیای طبیعت شناسی فدراسیون روسیه رو گرفتن و در این باره یک مطلب خوبی عمر شیرخان نشر شد. میگذاریم با صفحه 13 ما تکرار شما بگیم که همین بسیار پیشنهاد ایده‌ای خوبه. ما محلو بگیریم. شخصا با ما چند روزی تاسیسیابی جمهوری شوروی سراسری تویسان جشن نمیگیریم معقول شد. باور که با همین رقم هم نمیدونیم کدامش چیز است. در واقع این هم یک فکتی بسیار خوب تاریخی است، سردانی سازه، پیشنهادی خوب است. با قطعی ایدول اگر داخلش کنن بسیار نقد میشود. پیشنهادی خوب است. بعد 75 سال یاد از زمین رضای هویت سرگذشتی بود یک مینک خوبی تاجیک در افغانستان. نه سخن صحبت و بحث سر اون است که مثلا چرا با فهرستی داخل نشد نام‌های ملی حالا هم یک بار جمیله بانو نشر کرده بودیم نام حالا هم 90% بیشتر نام‌های عربی شو میده. با فهرست توصیوی من فکر می‌کنم باید تنها نام‌های تاجیکی، آریایی، ایرانی، من نمیگم که عربی نباشد که عربی هم یک جزء فرهنگ ما است، اما اینی که امروز 99 از 9% کودکان ملت رو ما نام تنها عربی میگذاریم. حتی در دوران شوروی، حتی در دوران قتیبه ابن مسلم که ستم عرب سر ما رایج بود این گونه نبود، حتی در دوره چنگیزخان نبود. امروز توسط نام میخواهند ملت تاجیک رو محو سازند، نامهای ما را گرفته ایستادن، آیسته زبان ما رو میگن، نام را که کفر اعلام کردن زبان را هم بتونن کافر اعلام کنن. صد راه این یگانه همین ابتکار بوده میتواند که نامهای رسمی تنها باید تاجیکی باشند، آریایی باشند، ایرانی باشند. موضوع را میشود یک بار دیگه پیگیری کردین هفته کمیته اصلاحات نشست مطبوعاتی دارد؟ حتما کمیته اصلاحات باشد. رفته سوال می‌ذاریم اکر میرزا انمون مطلب شما بسیار واکنش خوب کردن. برای زبان و نام‌ها و نوشته بودید که حتی اونجا پیشنهاد بود که وزیر و رئیس مسئولین بلندپایه‌ای که و فرزندان خود نبیره‌های خود نام تاجیکی نمیگذارن مجازات شود. کردن در بود. ادب شرط است اگر فرزند شوخ است سگ دیوانه را دارو کلوخ است. مجازات میتواند که از این روند بعد جلوگیر باشد. وقتی ازبکستان سفر میکنید نام‌های فرهاد، انور، رامیز، سیاوش، رستم اینها زیادند در کشورهای همسایه ما، اما که مرکز تمدن آریایی خود را مینامیم نام‌های ما پورا عربی شده ایستاده. معاون صلاحیت دار همین ساحه رحمیدین سلامزاده هستند، باید به توجه بیشتر دهند. مسئله برق، آب، خدمت رسانی اینترنت، خدمت رسانی موبیل، خدمت رسانی تلویزیون ها، همون موجهای تلویزیونی، خدمت رسانی تاکسی ها، خدمت رسانی ترالبوس ها، خدمت رسانی اتوبوس ها، این آهسته شهر که کلان می شود و اگر مسئولین سخت نگیرن آهسته بدتر شده میگیرد. این شکایت ها به حد زیاد شده ایستادن و بعد اونی که استاد سپهری حسنزاد مقاله را نوشتم، من
فکر میکنم که این مسئله ها سخت بررسی میشوند و حق به حقدار میرسد، چون که بسیار مردم از خدمت رسانی انامی کمونالی و اجتماعی و نقلیاتی و دیگر شکایت میکنند. بهترین خوب بود همه سلام رحمت شمسین یه سخنداری در برای گازیت برای باید هیچ شما را در حدود 3 دقیقه. خب 3 دقیقه خوب وقت تشکر زیاد باز میگن مهنتی ما را حق کردیم درباره همون چیز نامگذاری. یعنی مثلا همون شبهایی که چی قید میکنن جای شهادتنامه میدن همون را زیر نظارت اساسی گرفتن نکن. یعنی مثلا میگیریم آدم نامش صلاح اما هش نمیشه میشود صلاح و در جمعیت ایره میکنن نامی آدم میکنن صلاح یا که با نامی آدم هست قدرم او کش چی نمیکنیم میشود مثلا قدر میشود خیلی چی هست امروز با واسطه دولت حکومت اساسی چی میگن هجوم به همه چیز کردن نکن که ما اگر نام نداشته باشیم مثلا نامی ملی مردمی نداشته باشیم دیگر مثلا مجبور بشیم که دیگر زبان استفاده برای این چی ضروریاتی چی جمعیتی یکی همه چیز هست. خوب وقت مثلا میگه که نامش میپسند نام شما کی میگه که سنگ احمد با روسی چی میشه میگه استروی متریال کودکور با اون درجه آوردیم که با همین چی میگن در همین اینترنت به صاحب چی میگن سرشون دادیم یک چیزایی مینویسن چی میکنن که اشتوست همین با زبان ادبی را اگر ما استفلالت زبان ادبی را به دست نیاریم حوضی در بین 6,500 زبان‌های دنیا که با 124 گروه کلان زبان‌ها تقسیم میشن اشتوست همین زبان‌ها را به شما ببینید که کلمات اینترنتی کلمات بین‌الخطی چی میکنن مجبور میکنه که از جمعیت برورم دورشون کنن. خوب همین چیزه انا یک پشتی مده با این اگر با ببینه خانه سفید بود چیه کارخانه زواد زیل 1916 کردن از 2013 350 هکتار زمینه گرفتن به خاک یکسان کردن. این کارخانه دوره سویتی در هر یک 3 دقیقه یک چی ماشین استحصال میکرد نه میگوز یک با یک دفعه دیگه چینه او روز زیل نوشتگی زوادی رو خشو خواسته همین خلاص چی میگن همین فکر ما در برای روزنامه اکنون از یه اصیم شد 4-5 نفر چی شدیم در جمع شدیم چی میکنیم نظر خواهی میکنیم او تمام تشکر زیاد سپاس بار زیاد با خبرنگار بود از شهر مسکو شمسین مکتوب که با ما تماس به واسطه مستقیم گرفته راستا صحبت میکردن و هم در طول صحبت خود ما را با چند ویژگی تاریخی بنیادکاری مسکو آشنا کردن.